چاکرا میخوایم تخصصی بچه‌ها راجع به چاکرا صحبت کنیم. بعد از 1 سال وعده دادن بالاخره داریم اولین قسمت پادکست چاکرا چیست رو میگیریم. توی این پادکست میخوایم راجع به ماهیت چاکرا کلا صحبت کنیم. به قول جلسه مقدماتی شناخت چاکرا است و از جلسات بعدی بعد از پاسخ دادن به سوالای شما شروع میکنیم از چاکرا 1، قوانین باز شدن چاکرا، تمرینای باز شدن هر چاکرا و دونه دونه چاکرا رو پیش میریم با هم که به 7 چاکرای باز برسیم. الان توی این ویدیو همراه من باشید در مقدمه بحث مهم، گنگ و آشنای چاکرا چیست. خیلی تعریف شنیدین ولی میخوایم از دری کاملا متفاوت به این قضیه نگاه کنیم. من خودم به شدت به علوم ایران باستان علاقه‌مندم ولی چاکرا یه لغت سانسکریت و هندیه. ولی توی این ویدیو میخوام بهتون بگم که ریشه این علوم در ایران باستان خودمون بوده. پس حتما اگر ایرانی هستی و اگر به ماورا علاقه‌مندی این ویدیو رو تا انتها ببین و برای علاقه‌مندان به ماورا حتما بفرست. درود دوستان، اودین هستم، راهبر انجمن علوم ماورایی ایلویچرز. بچه ها میخوایم راجع به چاکرا صحبت کنیم. یکم داستان طور میخوام واسهتون توضیح بدم چون مبحث سنگینیه. میخوام هم شما بهتر متوجه بشین هم حوصلتون سر نره. مسئله ای که هست اقوام باستانیه که در ایران باستان بودن. مسئله دیگه ای که هست حملاتیه که به ایران شده و علوم باستانیه که از بین رفته. یعنی ما زمانی که میایم بریم سراغ عرفان، این راه عرفان رو پیش میگیریم، زمانی که به عقب برمیگردیم بیشتر از یه حدی که میریم عقب یه سری اطلاعاتی پاک شده. چرا یه سری اطلاعاتی پاک شده؟ خب خیلی حملات به کشور ما صورت گرفته و خب باورای باستانی ما کاملا در تضاد بوده با باور دشمنانی که به سرزمین حالا مهرگرایی و آیین مهر حمله کردن. من زمانی که علاقه‌مند شدم به علوم باستانی و علوم ماورا شروع کردم راجع به عرفان‌های باستانی تحقیق و مطالعه کردم. توی این مسیر دیدم که باور ایران باستان به خاطر نیای مشترکی که بین اجداد ما و اجداد هندوها بوده تشابهات بسیار زیادی داره. به عنوان مثال در ایران باستان انرژی ماه رو مه یا آناهیتا می نامیدند. شما زمانی که میای چاکراها رو بررسی میکنی میبینی که به چاکرای قلب در سانسکریت آناهاتا میگن. یعنی دقیقاً از یه گویش، از یه ریشه لغویه و ما در ایران باستان به این ماهیت ایزد آناهیتا میگفتیم. اینو واسهتون مثال زدم دوستان که بفهمید حالا
خیلی از لغتایی که حالا ما میایم سانسکریت استفاده میکنیم توی این زمینه راجع به عرفانای عهد عتیق، در واقع چون به اون زبان باستانی پهلوی ما نزدیک تر هستن و تعریفای دیگه ای واسه شون در حالا فارسی دری و عرفان بعد از حمله اعراب وجود نداره، ما مجبوریم از یه سری لغت‌های سانسکریت استفاده کنیم. حالا مهمترین لغتی که اینجا بهش میرسیم خود لغت چاکراست. چاکرا در لغت یعنی چرخ. حالا این چرخ یعنی چی؟ یعنی چی بدن ما هر اتفاقی که میفته به 7 چاکرا مربوطش میکنه؟ کسایی که حالا به علوم غریبه باور دارن، اصلا مفهوم این چرخیدن در چیست؟ الان اومدیم اینجا که راجع به این چرخش با هم صحبت کنیم. چاکرا رو زمانی که شما میای راه شناختش رو پیش میگیری، میبینی که خودش ماهیتی هوشمنده. یعنی زمانی که در مسیرش قدم برمیداری، جواب پرسش هاتو از کل کائنات میگیری. یعنی یه جور هماهنگی وجود داره با این مبحث چاکرا و کل اون اتفاقاتی که پیرامون ما در حال انجامه. این مسئله چرخ و پیرامون رو الان تا اینجا داشته باشید. فهمیدیم که چاکرا در لغت به معنای چرخه. حالا زمانی که میایم تاریخچه رو بررسی میکنیم که یعنی این لغت چاکرا از چه زمانی وجود داره، میرسیم به تاریخی بین 500 تا 1500 سال پیش از میلاد مسیح. خب دقیقاً هخامنشیان دوستان 550 سال پیش از میلاد مسیح بوده. یعنی زمانی که هندوها از لغت چاکراها استفاده میکردن، وداها میومدن حالا این لغت رو به وجود آورده بودن و در آیین باستانیشون این مفهوم وجود داشته، ایران ما در دورانی قبل از هخامنشیان بوده. یه مسئله‌ای که وجود داره مسئله طوفان نوح و عهد عتیقه. در واقع شما زمانی که میای سلسله عرفانا رو میری بالا، میرسی به نقطه‌ای که طوفان نوح اومده و هر آنچه که از عهد عتیق وجود داشته از بین رفته. در واقع طوفان نوح یه جور ریست بوده و قبل از این ریست تقریبا خیلی گنگه برای ما. یه مسئله‌ای که وجود داره حمله اعراب بوده. اعراب یه داستانی داشتن، یه باوری داشتن. چه باوری داشتن؟ زمانی که اسلام اومده، به وجود اومده، اعراب باور بر مقدس بودن و کامل بودن کتابی به نام قرآن داشتن. قرآن کتاب مقدس مسلمانان. زمانی که به هر بلادی میرسیدن کتابا رو جمع میکردن، کتابخونه‌ها رو جمع میکردن و حاکمای عرب این شکلی به قضیه نگاه میکردن. میگفتن توی این کتابا چیه؟ پاسخ میدادن که خب توی این کتابا نمیدونم از علوم ریاضیات فلان، نجوم، حالا هر علومی که باستانی‌ها داشتن که میدونیم خب خیلی فراتر بودن. خیلی اسرار نهفته‌ای توی عرفان‌های باستانی هست. ولی اعراب میگفتن خب این کتابا از علومه و اعراب میگفتن خب ما همه علوم عالم رو در قرآنمون داریم و قرآن کامله و کامل ترین کتابه، پس به کتاب دیگری نیاز نداریم و کتابا رو بسوزونید. در واقع چیزایی هم که از عهد عتیق وجود داشته
که تو کتابخونه های مصر باستان بوده. یه زمانی اگر موسایی وجود داشته ازشون استفاده کرده، سینوحه‌ای استفاده کرده، اسراری بوده. دوباره در ایران باستان ما کلی اسرار و رازها بوده، خیلی نجوم پیشرفت کرده، چشم مصنوعی پیدا شده در شهر سوخته و خیلی چیزایی که شما هم شنیدید از دوران باستان یا حالا از افسی ها. ولی بعد از حمله اعراب دقیقاً همه منابع تقریباً از بین رفتن. من زمانی که دنبال منابع و چیزایی که از عهد عتیق به جای مونده دنبال سرنخ بودم، دنبال تیکه های پازلم بودم، رسیدم به کارتای تاروت. من زمانی که داشتم روی تاروت کار میکردم، تاروت رو من اومدم با کاملترین کتابی از شناخت اعداد شروع به شناختش کردم، کتاب تهوت، که دوستان کتاب تهوت رو توی کانال ایلویچرز میذارم، کانال تلگرام، اگر دوست دارید مطالعه کنید. این QR کد کانال تلگرامه و میتونید حالا دسترسی به یه سری کتابا داشته باشید. زمانی که در مطالعه کارتای تاروت بودم، زمانی که رسیدم به این کارت، دوستان عکس کارتو واسهتون میارم، کارت 15 کبیر تاروت، کارت دویل. زمانی که داشتم این کارت رو مطالعه میکردم در تهوت، رسیدم به یه جمله. حالا تهوت کتابی از آلیستر کرولی و حالا آلیستر رو یکی از پیامبرای سیتانیک و شیطان پرستی میشناسن، ولی خب استادی بوده در علم اعداد و یکی از اعضای پگاه زرین و انجمنای فراماسونری بوده، یکی از اعضای رسمی این لژا بوده و خیلی سواد قوی توی حالا حوزه های نوتاریکون و جمتریا و عرفان اعداد و نجوم داشته. در واقع من زمانی که داشتم کتاب تهوت رو میخوندم رسیدم به این کارت، یعنی ارتعاش دویل کارت 15، دیدم که آلیستر از یه حالا منبعی اومده استفاده کرده در توضیح انرژی دویل. اولا ریشه لغت دویل از لغت دو یا دیو میاد در سانسکریت. زمانی که شما میای در سانسکریت لغت دیو رو بررسی میکنی، میبینی یه لغت باستانی به معنی خدا و لغتیه که توی ایران باستانم به معنای دو یا دب بوده. در طبرستان دقیقاً لغت دب هنوزم توی مازندران وجود داره. از مازندرانیا بپرسید. من دقیقاً مازندران رفتم چند سال زندگی کردم برای شناخت حالا یه سری رازهای نهفته در گویش مازنی و طبرستان، چون اعراب آخرین نقطه‌ای که تونستن فتح کنن طبرستان بود، مازندران بود. دیدم لغت دویل رو ما اینجا داریم. دیو در سانسکریت به معنای خداست و گفتم ما از ریشه‌های سانسکریت استفاده می‌کردیم و خیلی جالبه که آلیستر کرولی حالا شیطان پرست فراماسون زمانی که داره این لغت این کارت دیو رو توضیح میده، اون آخرش توضیحش رو با این جمله میبنده، میگه که زرتشت خدا رو حرکتی پیچشی میدانسته. من زمانی که توی این کتاب رسیدم به این جمله که زرتشت خدا رو حرکتی پیچشی میدانسته، یکی از تیکه های پازلم پیدا شد. ما یه لغت داشتیم به نام چرخ
که همون مفهوم چاکرا بود. الان رسیدیم به دیدگاه زرتشت از ماهیت خدا. زرتشت خدا رو حرکتی پیچشی میدانسته. این جمله خیلی نامفهومه. بریم جلوتر که با هم ببینیم حالا مفهوم این جمله چیه و باور زرتشت و قبلتر در ایران باستان اصلا چی بوده. وقتی که بخوایم حلاجی کنیم حالا باور ایران باستان رو، دوستان فقط من میخوام همین الان یه مرزی رو واسهتون تفکیک کنم. چیزی که ما الان از زرتشتیت داریم با چیزی که ماهیت حالا آیین مهر هست خیلی تفاوت داره. چرا خیلی تفاوت داره؟ چون زرتشتیت از این کنش‌های اجتماعی، سیاسی، مذهبی گذر کرده، هی فیلتر شده و یه اصولی ازش حذف شده. پس شما فکرتون نره سمت حالا زرتشتیتی که الان وجود داره، اوستایی که الان وجود داره و ذهنتون محدود به این حوزه صرفا نشه. زمانی که شما میخوای حالا این مفهوم چرخ رو بررسی کنی، ما باید بیایم مفهوم خدا رو، حالا اون مفهوم دو و دیو رو در سانسکریت و هندویسم هم بررسی کنیم. زمانی که میای به باور هندوها نگاه میکنی، میبینی که چه هندوها چه ایرانیها بر یه باوری بودن از ورود اولین انسان، یعنی اون انسان هوشمند، اون انسانی که حالا روح داره، به قولی چاکرا داره، از یه فردی شروع شده، از یه شخصیتی شروع شده، از یه هویتی شروع شده که ادیان ابراهیمی اومدن همین داستان رو ازش استفاده کردن، مثلا موسی و اینا، و داستان آدم و حوا رو به وجود آوردن. ما قبلترش شخصی رو داریم به نام کیومرث، ما و هندوها. خب کیومرث اولین خلق خداست، اولین حالا انسانه، اولین آدمه که در کوه دماوند، قبلش عصر یخبندان، حالا هر چیزی که هست، کیومرث از کوه دماوند شروع به حالا قدم گذاشتن رو زمین میکنه. یعنی مرکز این آفرینش رو باورای باستانی کوه دماوند خود ما میدونستن. به اینا میگفتن پادشاهی پیشدادیان، که بعد سلسله پادشاهان پیشدادی میاد میرسه به پادشاهان کیانی و توی این مسیر ما از پادشاهایی مثل کیکاووس و جمشید و اساطیر شاهنامه گذر میکنیم. چرا الان ما وارد مبحث شاهنامه شدیم؟ چون چیزی که از آیین ایران باستان، آیین مهرمون، برای ما به جا مونده بود، به شدت دوستان ممنوعه بوده. برای همین حکیمای باستانی اومدن با افسانه اصول آیین مهر رو برای ما به جا گذاشتن. زمانی که میایم یه اثری مثل شاهنامه رو بررسی میکنیم، میایم تطبیق میدیم با مفهومی به نام مفهوم چاکرا. میبینیم که رستم در شاهنامه برای بیدار کردن ارتش ایران و نجات حالا شاهنشاهی ایران باید از 7 خان گذر کند. هندوها هم 7 چاکرای اصلی دارن. در ایران باستان و آیین مهر 7 ایزد بوده که
این 7 ایزد هر روز هفته به نام یکی از این ایزدان بوده. از طرفی رنگین کمون بچه ها دوستان 7 رنگ داره. از طرفی هندوها هر چاکرا رو به رنگ یکی از رنگای رنگین کمون نسبت میدن. از طرفی هر چاکرا دوستان مفهومی در زندگی داره که هر چاکرا رو زمانی که شما میای شاهنامه رو بررسی میکنی میبینی که هر چاکرا دقیقاً با اون خان هماهنگی داره. به عنوان مثال چاکرای 2 عنصر آبه و توی خانه دوم رستم باید با تشنگی مقابله کنه، یعنی چالش آب داره. چاکرای 3 عنصر آتشه، چاکرای شبکه خورشیدیه. رستم تو خانه سوم جنگی با اژدهایی داره که نفسهای آتشین داره. شما زمانی که میای آثار حکیمای باستانی رو بررسی میکنی میبینی که یه رازی، یه سری توشون نهفته است. چه سری نهفته است؟ جواب سوالی که پیش ما بوده. در باور باستانی ها ما ایرانی ها فرزندان خدایان بودیم و نسل ما ایرانی ها از کیومرث شروع شده. دیدی بنی اسرائیل میاد میگه که حالا ما مقدسیم، چرا؟ چون آدم از ما شروع شده و فلان و این داستان ها. اینا اومدن این داستان رو از ایرانی‌ها گرفتن. چرا که حالا باور بر این بوده که این روح گرفتنه دقیقاً از نقطه کیومرث شروع شده. و یه مسئله دیگه که هست توی این باورای باستانی، میخوام ذهنتون رو ببرم سمت بنی اسرائیل. ببینید ابراهیم 2 زن داشته، هاجر و ساره. ساره از اشراف زادگان سومر بوده و هاجر یه برده عرب بوده. یعنی در باورهای باستانی دوستان انسان برتر وجود داره و انسان حالا غیر متعالی، یعنی انسانی که روح الهی دارد و انسانی که روح الهی ندارد. متوجه شدید؟ ایرانی ها چون فرزندان کیومرث بودن این روح الهی رو داشتن که این روح الهی به چه شکلی است؟ زرتشت خدا رو حرکتی پیچشی میدانسته. متوجه شدی؟ یعنی شما زمانی که بخوای حالا چاکرا رو درون خودت بفهمی باید به چرخشی در درون خیشتن برسی. اگر تو محل تک تک چاکراهات چرخش حس کردی، اون موقع انرژی نافذ یا انرژی کندالینی یا به قول ابن سینا رمق، ابن سینا هم از این انرژی بارها صحبت کرده و دقیقا این انرژی رو رمق مینامیده. در چاکراهای شما در چرخش است. پس چاکرا چیه؟ چاکرا محل چرخش نوعی انرژی که اون انرژی رو ما انرژی الهی، انرژی کندالینی، انرژی خالق، انرژی نافذ و غیره میدانیم. که چطوری حس میشه این انرژی؟ الکتریکی و چرخشی. تا یادت نرفته ویدیو رو لایک کن، کانال رو ساب کن و زنگوله رو روی حالت آل بذار. حالا همیشه ما زمانی که از لغت انرژی استفاده میکنیم
یه سری دوستای اتئیست همیشه به ما حمله میکردن، میگفتن خب شما داری میگی انرژی تعریفش چیه؟ انرژی بر چه واحدی؟ انرژی چه جور انرژی؟ چه مدل انرژی؟ یعنی کاملا فیزیکی به قضیه نگاه میکردن. من میخوام یه مرزی رو همین الان برای شما باز کنم، یه مفهومی رو دوباره رو همین لغت انرژی برای شما توضیح بدم. الان ما یه انرژی داریم دوستان فوق‌العاده ملموس شناخته شده به نام انرژی الکتریکی. توی برق خونه های همه ما هست، داریم ازش استفاده میکنیم. این دیوایسی که دستتونه داری منو توش میبینی داره با این انرژی کار میکنه. ولی قبل از اینکه حالا انرژی الکتریکی به این صورت توسط آدما استفاده بشه، آیا انرژی الکتریکی وجود نداشته؟ چرا وجود داشته؟ توی طبیعت وجود داشته، رعد و برق و صاعقه وجود داشته. انرژی الکتریکی وجود داشته ولی قابل اندازه‌گیری و شناخته شده نبوده توسط آدما. حالا انرژی کندالینی، انرژی که حالا توی این چاکراها هم جاری می شود، ماهیتی که وجود داره. مثل حالا در گذشته فرض کنید یه عده آدم رعد و برق و صاعقه رو دیده بودن و به وجود این انرژی یقین داشتن، یه سری هم ندیده بودن. حالا اونا میگفتن یه نور الهی، برق الهی زد و یه جا رو آتیش زد، اونا داشتن اون انرژی الکتریکیه رو میگفتن. ولی شاید اونایی که تا حالا صاعقه رو ندیده بودن منکر این قضیه ممکن بوده بشن. حالا انرژی نافذ و کندالینی دقیقا همین شکلیه. همه کسایی که توی این وادی قرار گرفتن و چاکرا رو فهمیدن، این انرژی رو درون خودشون حس کردن، مثل آدمی که صاعقه رو دیده. و زمانی که شما درون خودت این چرخش رو حس کنی دیگه نمیتونی منکرش شی. چطوری اندازه میگیری؟ با شدتی که میچرخونت واقعا، با شدتی که درونت حس میکنی، مثل سردی و گرمی که شما حس میکنی، اینم نوعی پیچشه که حس میکنی درونی. و چرا من گفتم حالت الکتریکی داره؟ چون حس شخصی خود من و تمام کسایی که ما موفق شدیم چاکراهاشون رو باز کنیم، دقیقاً در مسیرای چاکراها زمانی که این انرژی کندالینی رو افراد حس میکردن، ما میگفتیم حست رو تعریف کن، نوعی چرخش، نوعی لرزش و نوعی حالت مورمور شدن مثل برق فیزیوتراپی. نمیدونم تجربه فیزیوتراپی اگر داشته باشید دیدید که یه حالت الکتریکی توی بدنتون جاری میشه. دقیقاً انرژی کندالینی همین حالت الکتریکی درون شما به همراه نوعی چرخش و لرزش. جالبه که بدونید دقیقاً با حرکت و چرخش این انرژی در گذشته مراسم زار در ایران اتفاق می افتاده. مامازار یا بابازار وسط سرمونی و تشریفات حالا زار قرار می گرفته، اون ریتم و هارمونی می اومده ایجاد می شده و طرف شروع به چرخش و لرزیدن و به عبارتی زار می کرده و این انرژی الهی رو درون خودش کاملا به حرکت در می آورده. و یه سری منابع، من خودم توی مراسم زار باستانی قرار نگرفتم، ولی یه سری منابعی رو که مطالعه کردم و تحقیقاتی که راجع به زار بوده توی مقاله‌های معتبر، دیدم که افسانه ها و گفته هایی که از زار بوده در حالا تحقیقات محلی به این سمت بوده که بر این باور بودن که زمانی که زار در حال انجام بوده مراسمی مقدس بوده
که اهالی دور مامازار یا بابازار جمع می شدن و بیماری ها شفا می گرفتن. مثل مسیح که مرده زنده می کرده، به نوعی مامازار و بابازارای ما هم یه کارایی می کردن. دقیقاً با همین انرژیه، یعنی این انرژی که باید حس بشه. حالا زمانی که شما این انرژی رو یک باره بیای توی بدنت بیدار کنی، اصولا میگن کندالینی مثل یه ماری چنبره زده درون چاکرای ریشه چاکرای یک خفته است و این مار با رقص و چرخش بیدار میشه و در چاکرای شما رو به بالا حرکت میکنه تا به مقصد چاکرای تاجی برسه. زمانی که شما اثر هر چاکرا رو میای بررسی میکنه، خیلی داستان قشنگیه که حالا این چاکرا اصلا واسه چی هن؟ حالا این همه ما گفتیم انرژی خالق، اصلا اون خالقه چرا این انرژی رو توی ما گذاشته؟ بچه به این نتیجه رسیدیم که ما آدما، ما انسان ها اگر یه سری چیزا رو رعایت کنیم میتونیم این انرژی الهی رو درون خودمون جاری کنیم و این انرژی قدرت خلق، قدرت ایجاد تغییر و حالا قدرت اعجاز به نوعی، یعنی همین مریض شفا دادنه به نوعی معجزه است دیگه. این انرژی اونقدر مقدس ازش تعریف شده که زمانی که یک انسانی بتونه این انرژی رو تو خودش بیدار کنه و جاری کنه، میتونه خدا رو در درون خودش داشته باشه. دوستان اینجا نقطه ایه که اعراب باهاش در تضاد بودن. ما معتقد بودیم که ما آدما اگر به اون هو درون، به اون هیومنیتی برسیم، ما هیومن هستیم دیگه، نژاد همه ما آدمایی الان روی زمین هیومنه، HU به اضافه من. این HU، این هو، همون هو معروفیه که ابجد هوه میشه 11، همون هویه که درویشا میان ازش استفاده میکنن و دقیقا همون هویه که جلوی اسم نژاد ما قرار گرفته، هیومن. چه من چه شمایی که داری این ویدیو رو میبینی همه دیگه هیومن هستیم، پس هیچ فرقی با هم نداریم. تمام ما از هر بلاد و رنگ پوست و هر جای کره زمین که هست فرزندان کیومرسه، یا حالا به باور بنی اسرائیل فرزندان آدمه، بنی آدمه. خب زمانی که هر انسانی بتونه این هو رو درونی حس بکنه، انسانی الهی شده، به الوهیت رسیده. از دید یهودی ها به الوهیم رسیده. ما اسم کانالمون ایلویچرزه که الویچرز بوده، دقیقاً ماهیت حضور اله. ما الهه های باستانی داشتیم، لغت ایل رو داشتیم، ایلات رو داشتیم. هر قوم ایلی یک پارچه بوده، کانشسنسی، آگاهی جمعی بنا به زندگی مشترک و روابط اجتماعی سالم داشتن. انسان‌های شریف که همه می اومدن یه سری اصولی را رعایت می کردن که این چرخش درونشون زنده بمونه. متوجه شدین؟ چه کارایی رو باید رعایت می کردن؟ دقیقاً همون 7 خانه رستمه بچه ها. ما ویدیوهای چاکراها رو که بیایم از چاکرای 1 حالا
کامل باز کنیم، دونه دونه با مفهوم هر چاکرا آشنا میشید که حالا چه کارهایی رو باید بکنید، چه کارهایی رو نباید بکنید، چطوری هر چاکرا باز میشه، هر چاکرا بسته میشه، هر چاکرا متعادل میشه، با چی باز میشه، با چی بسته میشه، با چی انرژیش میره بالا، انرژی یه جا متوقف شه چی میشه. مسئله ای که هست چرایی وجود این انرژی در ما آدم هست. چیزی که من خودم بهش رسیدم اسمشو گذاشتم جریان زندگی. چاکرا یک انرژی روزیه، مختصر بهتون میگم اون ورودی مالی ماست. اون ورودیه که همه ما از سلامتی میگیریم، از مال میگیریم و چاکرای ریش است اسمش. این انرژی در ما وارد میشه. حالا ما میتونیم این انرژی رو اینجا مسدود کنیم، طمع داشته باشیم، یا میتونیم از وجودی که حالا نصیب ما شده، روزیمون، سلامتیمون، همه اینا در جهت لذت بردن استفاده کنیم. اینجاست که لذت میشه واسه ما مقدس. چاکرای دو چاکرای لذت است. شما اون ورودیه وارد زندگیت میشه، ازش لذت میبری. شما از این لذت بردنه به عزت نفس میرسی، میفهمی که آدمی هستی لایق لذت بردن و رشد میگیری. چاکرای شبکه خورشیدی دقیقاً انرژی رشد رو داره. پس شد ورود، حالا رزق و روزی چاکرای یک، چاکرای دو لذت بردن از اون ورود، چاکرای سه رشد کردن به واسطه اون ورود. اینجا شما آدمی هستی که هم دریافت داری، هم لذت میبری، هم رشد کردی با این دریافتات. آدمی هستی که باید حالا چاکرای قلبت تحریک شه. چاکرای قلب دوستان دقیقاً نقطه بخشش و گذشته. شروع میکنی به بخشش و گذشت و از طریق قلب تو دستات دست به دست باقی آدم ها میذاری. این انرژی های چاکرای یک، دو، سه رو ما از زمین کاملا دریافت میکنیم. زمین و خورشید، شبکه خورشیدی به زمین میده، ما میایم از زمین و خورشید دریافت میکنیم. چاکرای یک از عنصر خاکه، چاکرای دو از عنصر آبه، چاکرای سه از عنصر آتشه و چاکرای چهار از عنصر باده. اینجا که میرسه به چاکرای قلب و شیر کردن نسبت به سایر آدم ها میشه، حالا میرسیم به چاکرای پنجم، چاکرای گلو، چاکرای صدا. شما با صداقت چاکرای گلو رو باز نگه میداری و با دروغ میبندیش. با چاکرای گلو کاریزما پیدا میکنی و بقیه به حرف شما گوش میدن. آدمی هستی که پس دریافت داری، لذت داری، رشد داری، بخشش هم داری. پس اینجا باید به حرف تو گوش بدن. حالا آدمی هستی که باید وارد مرحله ششم بشی و اینجاست که باید چشم سوم شما، چاکرای ششم شما باز بشه. وقتی که از این سطح ها گذر کرده باشی. قبلا توی معابد باستانی در تبت اصولا برای هر چاکرا حداقل 1 سال زمان میذاشتن و 1 سال تمرین میکردن برای هر چاکرا و سیر باز کردن هر 7 چاکرا و متعادل کردن 7 چاکرا 7 سال طول میکشیده دوستان. در مرحله ششم میرسیدن به باز کردن چشم سوم. الان اکثر مراجعه کننده ها به من خیلی اون چاکرای آجنا چشم سوم واسهشون جالبه. میخوان چشم سوم باز کنن، عالم ماورا رو ببینن، درون آدم ها رو ببینن. ولی خب موقعش نیست الان. اینجاست که شما باید چشم سوم باز داشته باشی، زمانی که بقیه دارن به حرفت گوش میدن، چاکرا پنجت بازه. حالا اینجاست که باید درون آدم ها رو تشخیص بدی، خوب و با از بد تشخیص بدی و بتونی آینده رو ببینی که کسایی که دارن به حرف تو گوش میدن مسیر درستی رو طی کنن.
و در نهایت از این مرحله که گذشت میکنی و به انتخاب‌های درست میرسی، به هوشمندی این حضور در درون خودت میرسی. از اونجایی که واسط اوورد، لذت داد، رشد بهت داد، بخشش داد، صداقت بهت داد و آگاهی بهت داد، میرسی به اون خداه. خدا چیه بچه ها؟ خدا همون چیزیه که همه این چیزها رو به ما میده. وجودیه خالق که کل این کائنات رو خلق کرده و از روح خود در ما دمیده. دوستان، اون دم الهی دقیقاً همون انرژیه که درون 7 چاکرای ما، 7 مسیر درونی ما به واسطه این 7 ایزد در حرکت است. مسلمونا یه آیه‌ای دارن میگه والله نور، بقیه‌شو نمیدونم، من زیاد قرآنم خوب نیست، ولی میدونم میگه خدا نوره. این خدا نور بودنه دقیقاً با همین 7 مرحله و 7 چاکرا واقعاً قابل توجیهه. شما زمانی که نور رو، نور مرئی رو، نور خورشیدی که به ما میرسه رو میذاری جلوی کریستال و منشور، به 7 شاخه، به 7 رنگ تفکیک میشه، دقیقاً به رنگ 7 چاکرا. و واقعاً شاید اون نور الهیه که درون ما زمانی که بخواد در جسم فیزیکی حس بشه به صورت انرژی الکتریکی و چرخش حس خواهد شد. دوستان، مبحث فوق‌العاده سنگینیه این مبحث چاکرا به این صورت، ولی ما میخوایم که مثل یه دوره آموزشی جامع این مسئله رو پیش ببریم، چون هدف من اودین اینه که مخاطبم چاکراش باز شه. من نمیخوام پکیج بفروشم. میتونستم این صحبت ها رو سیدی بکنم، آموزش باز شدن 7 چاکرا رو بفروشم، ولی هدفم اینه که همه استفاده کنن و چاکراهاشون باز شه. تو مخاطبی که داری میشنوی، اگر من بتونم این انرژی الهی رو درون تو ایجاد کنم، تونستم که یه آدم رو از بند بردهداری خارج کنم، یک آدم آزاد توی این دنیا بیارم و آدمای آزادن که میتونن این دنیا رو نجات بدن. و کارما وجود داره. اگر من بتونم چاکرای هر یه نفرم که باز کنم، تونستم یه خدا درون یه انسان بیدار کنم. خیلی کار مقدسیه. واسه همین من الان تمرکزم، چون ارتعاشات هفته خیلی خلوت بود، روی این مسئله است. دوستان، الان کامنت ها رو ما توی ویدیوی دیگه دونه دونه میخوایم به پرسش های شما اختصاص بدیم، چون مبحث سنگینه. فرض کنیم مثل یک کلاس آموزشیه. الان میدونم برای تک تک شما کلی سوال ممکنه پیش اومده باشه. هر سوالی دارید، من 1 هفته متمرکزم به پاسخ دادن به سوالای شما. سوالای شما یادداشت میشه، پس هر سوالی دارین تو مدت 1 هفته، یا حالا اگر تایم بخوایم بیشتر، برای درس اول، قدم اولمون چاکرا چیست، وقت دارید دوستان، هر سوالی دارید این زیر کامنت کنید. من توی یه ویدیوی دیگه اختصاص میدم به پاسخ به سوالای شما. خیلی از سوالا ممکنه مشترک باشه، واسه همین دوست دارم توی ویدیو پاسخ به سوالاتون رو بدم، جواب اکثر پرسش‌ها و سوالای تو ذهنتون رو بدیم و حالا شروع کنیم به خوان اول و چاکرای اول. اگر سوالی دارید پس در باره حالا مفهوم چاکرا و مبحث چاکرا چیست، این زیر
کامنت کنید. حالا اینکه چاکرا 1 چی کار میکنه، چاکرا 2 یا مشکلات هر چاکرا رو بذارید برسیم به همون چاکرا اونجا بپرسید. ولی الان اگر سوالی درباره حالا کلیات این موضوع چاکرا چیست دارید، حتما این زیر کامنت کنید. این ویدیو رو حتما برای علاقه‌مندا به ماورا بفرستید که اونا هم توی این تایم یه هفته‌ای حتما ببینن اگر سوالی دارن، چون سوالا خیلی شخصی هست. ممکنه سوالی که واسه شما پیش بیاد واسه یه فرد دیگه پیش نیاد. پس اگر دوستانی دارید که علاقه‌مندن، چون مثل یه دوره آموزشیه، همین الان این ویدیو رو که قسمت اوله واسه شون شیر کنید که بتونیم همه با هم مثل یه حلقه منظم به قولی دست به دست هم بدیم و 7 چاکرامون رو باز کنیم. ما 1 ساله داریم ارتعاشای روزانه رو میگیم که بفهمین هر روز چقدر میتونه روی چاکراها انرژی بگیره، از ماه، ستاره، زمین چیه، فلان چیه، دیگه ما رو میشناسید، خیلی با این مفاهیم آشنا شدید. پس این ویدیو رو بفرستین. اگر این پایین یه لایک هم به ما بدین، ما انرژی میگیریم که پر انرژی تر برای شما ویدیو درست کنیم. ممنون که تا اینجا صحبت های من رو گوش کردین. سعی کردم آروم و شیوا صحبت کنم چون مبحث سنگین بود و عاشقتونم. مرسی که صدای منو تا اینجا شنیدین و پر از معجزه باشید.